درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز من خدمتتون هستم با آموزش یک پترن زیبا و جذاب دیگه که همونطور که ملاحظه میکنید مدل تونسی بافته شده که من اون رو تبدیل به یک دستگیره بسیار زیبا کردم. قبلا یک مدل دستگیره تونسی رو با هم دیگه بافتیم، لینکش رو اون بالا براتون قرار میدم، میتونید مراجعه کنید اون رو هم اگه دوست داشتید بافت بزنید. من این کار رو با کانوای چلس بافتم و قلاب شماره 3.5 اون رو بافت زدم. هر اندازه که دوست داشته باشید میتونید اون رو کوچیک ببافید، بزرگتر کنید یا حتی از این اندازه بزرگتر ببافید. من یک الگوی کوچیک رو با امروز براتون ویدیوش رو میگیرم، ولی اندازه بافت این دستگیره رو هم براتون گفتم توی ویدیو که به چه صورت اون رو بزرگتر ببافید. بسیار کار زیبا و دلپذیری هم هستش. امیدوارم که از بافت این الگوی زیبا هم لذت ببرید. خب بریم با هم دیگه این ویدیو زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی، کانال رو سابسکرایب داشته باش و اون زنگوله رو هم حتما فعال کن تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشی و تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید. برای شروع بافتمون ابتدا یک گره سر قلاب میزنیم و شروع به زدن زنجیره میکنیم. من اینجا 14 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 14 تا رو کامل میکنم. خب به این صورت من چون یه نمونه کوچیک میخوام ببافم پس 14 تا زنجیره زدم. توی این کار که بزرگتر هست من اینجا 20 تا زنجیره زده بودم. اندازه این با 20 تا زنجیره با حاشیه بافتمون حدوداً 16.5 سانتی متره. حالا ببینید چقدر دوست دارید بلندی بزرگی کارتون باشه به اون تعداد زنجیره بزنید. خب 14 تا زنجیره که زدم برای بافت تونسی بافت رو انجام میدیم. این زنجیره اول که رها میشه یک نخ هم روی قلاب دارم میام، از زنجیره دوم نخ میگیرم. پس میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14. یعنی 13 تا نخ گرفتم. یک نخ هم که ابتدای بافت روی قلابم داشتم. خب این تعداد نخهای من شد. حالا در ادامه دونه اول رو مثل زنجیره می بافم، تک می بافم. ببینید به این صورت و بقیه رو دوتا دوتا یکی می کنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. به این صورت. حالا 3 تا نخ روی قلابم اینجا دارم، میام رنگ جدید رو به کارم اضافه میکنم. 3 تای باقی مونده روی قلاب رو با نخ رنگ بنفش میام یکی میکنم. نخهام رو حالا میکشم. حالا این 3 تا نخی رو که الان یکی کردم که به این 3 تا کار ندارم، از روی دوتایی اول دوتا ما میبافتیم دیگه، در واقع یکی کردیم، اون 2 تا نخ رو باید بگیریم. نخ صورتی همینجا باقی میمونه. خب این 3 تا نخی رو که الان یکی کردم کار ندارم، از روی اولین دوتایی به این صورت نخ میگیرم. 1 2 میتونیم اینا رو هم بکشیم تا مرتب باشه. به همین صورت 3 4 5 6 7 8 9 10 عذر میخوام 11. حالا دونه آخر ببینید 2 تا نخش رو با هم که مثل زنجیره بافته بودیم. ابتدای رج قبل ما یه دونش رو مثل زنجیره بافتیم دیگه. خب اون 2 تا رو هم این شکل میگیرم. این میشه تعداد نخهای من روی قلابم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. تو هر رج یه دونه کم میشه. اولیش رو
مثل یک زنجیر تک میبافم و بقیه رو دو تا یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. 3 تا نخ باید روی قلاب بمونه. این تعداد عددی که من میگم برای این تعداد زنجیره‌ای که من زدم هستش. یعنی شما اگه تعداد زنجیره هاتون بیشتر باشه، خب تعداد رج هاتون هم بیشتر دیگه، دونه هاتون بیشتر میشه. حالا برای رج بعد میام با رنگ صورتی بافت رو ادامه میدم. 3 تا یکی آخر با رنگ صورتی انجام میشه. این الگو رو تکرار میکنم. این 3 تایی رو که الان گرفتم کار ندارم. از اولین 2 تایی میام دوباره نخ میگیرم. 1 2 تا 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دونه آخر میشه اون زنجیره اول که اون رو هم میگیرم. 2 تاش رو با هم میگیرم، به این صورت یک نخ میگیرم. این تعداد نخهای منه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. اولیش رو مثل یک زنجیره میبافم و 2 تا اون رو یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. باز باید 3 تا نخ داشته باشم. اینجا میام رنگ رو عوض میکنم با رنگ بنفش. 3 تای آخر با بنفش یکی میکنم. از روی اولین 2 تایی که بافتیم دوباره نخ میگیرم. به همین ترتیب این الگو رو من تکرارش میکنم. به این صورت این تعداد نخ که گرفتم دونه آخر میشه اون زنجیره که اون 2 تا رو حتما میگیرم، یادتون نره. به این صورت ببینید حالا من چند تا نخ اینجا دارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا نخ دارم. به این صورت اولی رو مثل زنجیره میبافم و اون رو ادامه میدم. 2 تا بافت رو یکی میکنم تا برسم به ابتدای رج، یعنی 3 تا دونه برای من باقی بمونه. به این صورت. خب این 3 تا رو هم با رنگ صورتی میام یکی میکنم و این رو ادامه میدم تا جایی که روی قلاب من فقط 3 تا دونه نخ باقی مونده باشه. خب به این صورت ببینید دوستان، من بافت رو ادامه دادم. الان فقط باید 3 تا نخ رو قلاب داشته باشم. به این صورت که یه دونه 2 تایی دارم، پس یک نخ میگیرم، روی خود زنجیره هم یک نخ میگیرم و شد 3 تا نخ رو قلابم. خب حالا در ادامه باف اولیش رو مثل یک زنجیره میبافم، پایه بعدی رو 2 تا یکیش میکنم. حالا میام با رنگ صورتی اون رو کامل 2 تا یکی میکنم. خب به این صورت. حالا یه دونه نخ دارم، میام 2 تا نخ میگیرم. اولیش 2 تایی گرفته میشه، یعنی روی 2 تایی ها هست، و بعدی روی خود زنجیره میام نخ میگیرم. باز 3 تا نخ دارم. اولیش رو مثل یک زنجیره میبافم، باز 3 تا نخ دارم. حالا میام با رنگ بنفش اون رو هر 3 تا رو با هم یکی میکنم. حالا در ادامه میام یک نخ میگیرم. کجا؟ روی خود زنجیره فقط میام نخ میگیرم. 2 تا نخ دارم و با رنگ صورتی اون رو کامل میکنم و میبافم. به این صورت این الگو یک قسمت الان کامل شده. حالا میام بشمارم از قسمت اوری به بافتمون از اولین پایه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14 رج یعنی بافتم. شما هر تعداد زنجیره‌ای که ابتدای رج میبافید باید در انتها همون تعداد رج رو داشته باشید. و حالا میام از این سمت شروع به بافت میکنم، یه تیکه دیگر رو کامل میکنم. ببینید نخی که روی قلابمون هست برای من صورتیه، پس برای شروعش باید تو نخ همرنگش بیام، تو پایه همرنگش. از پایه صورتی
نخ میگیرم. 1 2 3 4 5 6 میخوام 7 8 9 10 11 12 و پایه آخر میشه 13. یه دونه نخ هم ابتدای رج داشتم که رو هم میشه 14 تا پایه دارم. حالا اون رو شروع میکنم به بافتن. اولی طبق الگو تک بافته میشه و بعدا بقیه رو دوتا میبافم. به این صورت طبق الگوی بافتمون اون رو انجام میدیم. دیگه از این به بعد بافت تکرار هست. ما الان تیکه دوم کارمون رو داریم میبافیم. توی هر رجم یه دونه کم میشه. خب به 3 تا که رسیدیم الگو رو تکرار میکنیم. با رنگ بنفش همه رو یکی میکنم و برای نخ گرفتن از روی اولین دوتایی میام نخ میگیرم. به این صورت اون رو ادامه میدم. خب به این شکل من میام اون رو کلا نخ میگیرم تا پایین کارم. به این صورت من تا دونه آخر رو نخ گرفتم. روی زنجیره اول کار هم یک نخ میگیریم به این صورت و باز هم ببینید 2 4 6 8 10 12 13 تا نخ دارم. حالا اولیش رو تک میبافم، بقیه رو به همین صورت من میام دوتا میکنم و این الگو رو ادامه میدم و به پایان میرسونم. خب ببینید دوستان اینجا ما باید 3 قسمت کار رو ببافیم به همین صورت گفته شده. 3 قسمتش رو میبافیم. قسمت دوم رو الان ببینید ما داریم میبافیم. دوم رو که به انتها رسوندیم برای سوم باز شروعش رو مثل همین این تیکه اولی که بافتیم و به پایان رسوندیم مثل همین شروع میکنید ادامه میدید. 3 قسمت میبافیم و بعد میایم برای قسمت 4 و اتصالش به ابتدای بافتمون. خب به این صورت دوستان من این 3 قسمت رو همینطور که میبینید بافتم. این قسمت باید همون 14 تا و 14 تا پایه داشته باشیم. حالا در ادامه بافت طبق الگو بافت رو ادامه میدیم. شروع میکنم به نخ گرفتن از اولین پایه که صورتی هست اینجا برای من. نخ میگیرم 1 2 3 4 به همون ترتیب ادامه میدم تا به این قسمت برسم. خب 13 تا نخ گرفتم. پایه بعدی میشه 14 تا نخ. این همون 14 تا دونه ای هست که ما از ابتدای بافت داشتیم. خب حالا در ادامه بافت میام این سمت بافتم روی این پایه هم میام اینجا یک نخ میگیرم که رو هم شد 15 تا نخ دارم. حالا طبق الگو اون رو میبافم. اولی رو مثل یک زنجیره و دوتا اون رو بافت میزنم تا برسم به ابتدای رج. ببینید به این صورت اون رو ادامه میدم تا به ابتدای بافتم برسم به این شکل تا همون 3 تا دونه رو در واقع داشته باشم. حالا دوباره تغییر نخ میدم، یعنی رنگم رو عوض میکنم. از روی اولین دوتایی شروع میکنم به نخ گرفتم. به همین ترتیب نخ میگیرم تا به پایین برسم. خب به این صورت ببینید دوستان 2 4 6 8 10 12 13 تا نخ دارم. از اون 14 تا هست. حالا میام سمت دیگه بافتم، میام یک نخ هم اینجا میگیرم. یعنی هر تعداد نخ که اینجا کم میشه یک نخ هم میایم این طرف میگیریم و به این صورت اون رو به هم اتصال میدیم و هم میبافیم. به این صورت طبق الگو. خب به این شکل دوتا اون رو یکی میکنم تا به ابتدای بافت که باید 3 تا دوباره نخ روی قلابم داشته باشم. به این صورت 3 تا باقی مونده. باز تعویض رنگ انجام میدم اینجا و میام شروع به گرفتن نخ میکنم. 12 تا نخ که اینجا.
خب ببینید دوستان، به این صورت من دوباره 12 تا نخ گرفتم. این قسمت آخر تفاوتش در این هست که ما توی تیکه های قبل میومدیم اون زنجیره رو هم ازش دونه میگرفتیم دیگه، ولی اینجا دیگه زنجیره رها میشه. در قبالش میام سمت ابتدای بافت یک نخ میگیرم به این صورت. خب و به همین صورت اولی رو به صورت یک زنجیره و بقیه رو طبق الگو دو تا بافت میزنم. ببینید این قسمت کار هم ما باید یک سری زنجیره داشته باشیم. به همین ترتیب این الگو رو کامل میکنیم تا به ابتدای بافتمون برسیم. خب بعد از اینکه رج رو به آخر رسوندم، من 2 تا نخ صورتی روی قلابم دارم. حالا میام این 2 تا نخ صورتی رو با بنفشی یکی میکنم و میام ابتدای بافتم یک پایه بست میزنم. به این ترتیب این قسمت بافت هم من 14 تا پایه دارم. حالا اگه بخواید یک حاشیه انچنینی مثل این کار من داشته باشید، میتونید اینجا 2 زنجیره میزنیم. اینجا دیگه نخ صورتیمون رو میتونیم کاتش کنیم. 2 زنجیره که زدم میام همینجا یک پایه بلند میبافم، میام روی پایه بنفش یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. این الگو رو تکرارش میکنم. یک پایه رها میشه، روی پایه بعدی یک پایه بست، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند و به همین ترتیب ادامه دید. یک پایه رها، پایه بند، یک پایه بست، 2 زنجیره، یک پایه بلند. این الگو رو به این صورت ادامه میدید و کاملش میکنید. به این صورت دوستان اگر هم دوست داشته باشید میتونید مثل این بافتی که اینجا رفتن یه 10 تا زنجیره بزنید و بهش یه گوشه بدید و که برای آویز کار راحت تری داشته باشید و هر سایز و اندازه‌ای هم که دوست داشتید میتونید اون رو ببافید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.